ماشاءالله گرمی بسیار السلام علیکم برادر دوستا، امید مونم تمام شما جور تیار باشین دیگه. جای شما خالی دیشب امید جماده دی با یکی از فهمید یک نایت کمپینگ بود 4 نفر همزیان والا کسته دیگه این مینگرنین چین تایم متبال لگیره قد از مو کسته برادرمی آقای نوس بودک اینو صاحب داره و کسته جمع کده رایه مدد صاحب بود دیگه مزفره که داره و ویدیو کده رایه دیگه شاو امیج تیر کدی جای شما خالی دیگه یعنی بخیر واپس رایی شاو بخیر تیر شد دیگه یعنی صبح شده شارک یوسف لالی مم توالی خواه یک دن از دوستا کسته اینی که ترایی کده مزفر دیگه بسیار زیاد تشکر شی بسیار زیاد از توی از این ویدیو کسته تشکر نو با این کسته فهمیدین که چی کوئی نداشت دسر سوی گایی زوی تازه از خواب بال شده خربزه زده رای دیگه سر سوی گا هستن بچه خربزم تو خوب انرژی میده یاره نه دیشب سایه بود برابر بود نه یخ بود نه گرم بود نه خوب بود دیگه خب برادر دیگه بخیر رایی شده باری از این طرف بند است از طرف چیک است چند روز باری داره بند کردن حال بخیر بشاره این دیگه طرفی زیارت از طرف زیارت باید تشنی دیگه نه رایی شدن تمام خب دوستا دیگه خوبه که اگوار میشن زی طرف یکم لنباست در این وقتا برادر از خاطر گرمی ها کستا مردم زیاد خوب نمایه Structure card.
خب براره ماشاءالله گرمی بسیار زیاد است دیگه. اینه پس چیزی کوی زیارت رسیدی. جیم را شمور نشان دادم که جیم را بچه جور کردن حتمی مدد آب که تیغت دیگه کلان دیم است تقریبا دریا و بارش جمع شد بسیار خوب چیه دیگه. یالی واقعی گرمی زیاد است کومدو بسیار روز چون بالخصوص سخته. هنا لكن رسيدي طابر على الشيرة بلي زيارات ترى قاش دري ترى في ماريابات خالد لا قادر خوبه زني قادر زني دیگه ما خو ساندویچ ماچولا وره آن خلاصه نقل بتاعنا كمان كان نسمع ما خو هدیه از طرف مهاجرین افغانستان بامیان